به هر حال کار ما فشار توش خیلی زیاده، هم فشارهای داخلی مجموعه هست، تنش‌های داخلیه، هم مشکلات مالیه، هم مشکلات مجوزه، هم اینکه زیرا به تا میزنه، هی باید بری جواب پس بدی، هی یکی میاد برات اعصابتو خراب میکنن، ناخودآگاهی هر چی هم بخوای قدرتمند بشی یه جایی فشار میاد، عصبی میشی. و وقتی که نتونم خودمو خالی کنم و ذهنمو خالی کنم که تمرکز کنم، چون تمرکز نداشته باشی نمیتونی درست کار کنی و حیوان آسیب میبینه. خیلی حیوانات دوست داشتنی، البته میگم خیلی باید کار کنی. اولا رو زمین ناخودآگاه کار کنی، رو ذهن خودت کار کنی، اون ترس ذهنی رو بشکنی. به غیر از اینکه نترسی باید عاشقشون باشی، باید دوستشون داشته باشی. من وقتی به پارسا میگم برو فضولات حیوانات رو جمع کن، میخوام برسه به این نقطه‌ای که وقتی خودش رو دوست داشته، وقتی این مار رو دوست داره، باید با دستشوی ما رو دوست داشته باشه. باید وقتی یک مار دستشویی میکنه لذت ببره. دستشویی کردن مار یعنی نشان سلامت اون ماره. حسودی نمیشه بگی حالا، ولی مثل خواهر برادری میمونه دیگه. حالا حسی که به برادرها دارن، مثلا هم دوستشون داری هم نمیخوای سر به تنشون باشه اینجوری. من الان یه مدت که درس رو ول کردم کلا، بعد دوباره این سری دارم چیز میکنم، میخوام گردشگری بخونم. حالا نسبت به حالا کاری که مامان داره میکنه، چون الان ما اولا همین مامان گفتن که ما از یه مغازه کوچیکی چیز کردیم، راه افتادیم، بعد الان با حالا به قول معروف با قدرت میگیم که یکی از جای قطبای گردشگری یزد ماییم. چه طرف میاد میگه آقا ما این همه جا رفتیم ولی اینجا که اومدیم مثلا حالمون خوب شده، حس خوب گرفتیم. نمیدونم بعضیا میان از حالا بعضی جا ناراحتن، میان اونجا با خدماتی که مثلا بچه‌ها بهشون میدن. تو مجموعه ما جوریه که میاین داخل فقط دیدن نیست که بیاین مثلا مار ببینین چیز ببینین، لیدر باهاتون میاد و تک تک حیونا رو توضیح میده، حالا خرافاتی که در موردشونه، چه جوری هستن، چرا نباید ازشون بترسیم، چه ماری مثلا سمیه چی سمی نیست، تو طبیعت یکیشونو دیدید چه جوری باش رفتار کنی. روتل وقتی میزنه که مثلا رو بدن من باشه، من بترسم، آدرنالین حالا خونم بره بالا، نمیدونم اون ترس رو تو وجودم حس کنه، بعد منو میزنه برای اینکه از خودش دفاع کنه. من میبینمش بترسم چه اتفاقی میفته، خب میام با دست مثلا پرتش میکنم، آسیب بهش میرسونم. قبل اینکه من این کارو بکنم اون منو میزنه. ما اینا رو یاد میدیم بهشون. بعد یکی حالا چیزایی هم که تو مجموعه ما حال خوبه، یعنی کسی که میاد اونجا بازدید کنه اعصابش هم خورد باشه، ما با حالشو خوب کنیم. مثلا خیلی‌ها با گریه میان تو، با خنده میرن بیرون. خودشون هم باورشون نمیشه. ما همیشه مثلا طرف میاد وای میترسم، بعد اکیپ چند نفر با هم میان، یکیشون تو نمیاد، ما زوم میکنیم اونی که تو نمیاد، خب سعی داریم بیاریمش داخل و نشونش بدیم چی هست اصلا. حالا با یه لمس کردن، یه گربه مثلا خیلی‌ها میترسن از گربه، میاد اونجا بعد آخر کار بغل میکنه، بیرونم نمیخواد بره دیگه. این چی میگم، اون ترسو که از بین ببری حالشون خیلی خوب میشه، آدم‌ها خیلی حالشون خوب میشه. و با جسارت هم میگیم که یکی از قطبای گردشگری یزد الان ما واقعا بهش افتخار میکنم. به مامانم خیلی افتخار میکنم، چرا که مثلا همیشه خودم یه جایی کم میارم، میشینم میگم خب مامان من یه دختریه که حالا تو جوونی باباش فوت میکنه، یه دختر تنها، حالا با تمام شرایطی هم که داشته الان تو این موقعیته. الان کل ایران میشناسنش، کل ایران هم نه خیلی ها میشناسنش. به چش خودم دیدم توریست خارجی جلوی در نمایشگاه عکس مامان هستش. من بیشتر وای میستم دم در و مثلا توضیح میدم چی هست چه جوریه. دیدم توریست خارجی اومد، او نیکو عکس مامانمو دید و میشناختش. این خیلی برام جالب بود. حالا که چیزایی هم که بهش افتخار میکنم همینه که از فرش به عرش برسی یه جورایی. خیلی هم دلگرمیه برای من که آقا نمیدونم جایی که کم میارم میام فقط به مامانم نگاه میکنم، جای دوری نمیرم که حالا مثلا نمیدونم دانشمنده چی کار کرده. نمیگم خب مامان من چی کار کرد، چی کار، خب زندگیشم بیشتر از همه من دیدم، چه اتفاقایی افتاده، چه سختیایی کشیده، چه حرفایی شنیده. نمیدونم مار و سوسمار چیه، برو گاوداری بزن، نمیدونم این حرفایی که حالا بوده، اشکایی که ریخته تو خیلی از جایی که حالا رفته برای مثلا کارهایی که باید بکنه، حالا کاغذبازیایی که باید بشه، اذیتایی که کردن. اصلا خودم به شخصه یکی دو بار یه چند جایی باهاش رفتم، من عصبی میشدم، تو هم در میرفتم میگفتم آقا نمیخوایم مثلا این کارو بکنیم، چرا با این کارو بکنیم، آقا به چه دردی میخوره که این کارو بکنیم. میگم نه من باید این کارو بکنم. گریه میکرد ولی بازم ول نمیکرد، اون حس قدرت رو میشد توش ببینی.
این خیلی بهم انرژی میده. به هر یه زندگی عادی ما نداریم دیگه. ما حتی برای هموم رفتن مشکل داریم. واقعیتو میگم. جای گرم داشتن، یه چیزایی که برای همه عادی هست ما اونا رو نداریم. ببین ما تو اون خونه قدیمی که زندگی میکنیم به هر حال داخل همون بعض وقتا با سوسمارا رو بذاریم، جایی برای ما نیست دیگه. محل شستشوی سگ و گرباست، یه جاییه که برای حیوونا درست شده، برای انسان نیست دیگه. بعد همون گرفتن اونجا باید کنار سوسمار همون بگیری، بعد از مواد شوینده نمیتونی استفاده کنی، باید با آب خالی خودتو بشوری چون حیوان آسیب میبینه اگر خواسته باشی مثلا در کنار اونا دوش بگیری. یا بعضی وقتا حیوان اونجاست دیگه اصلا نمیتونی اونجا دوش بگیری، باید بری یه جای دیگه، خونه مادری، خونه داداشی. برای سخته وسایلتو برداری ببری. ماشین لباسشویی نداریم هنوز، مجبوریم که با دست بشوریم، به هر حال وقت کم میاریم. مثلا من پارسال بخاری کم آوردم، بخاری اتاق ما را خراب شد، زیر زمین بسیار سرد. من پرده حرارتی داشتم، بخاری هم نبود. پرده حرارتی. یک اول بخاری داشتیم، بخاری که رفت تو پیش ایگوانا. خب بخاری ژاپنی داشتیم، ژاپنیایی که چیز بخاریایی که بعد خواب بود. من اومدم گفتم که پارسا میتونه خودش به انسان خون گرمه، میتونه خودش رو گرم کنه. من زیر پتو لباس گرم میشه گرم میشه، ولی مار الان نمیتونه خودش رو گرم کنه. حالا درسته به چمه دوستش داره. پد بود. من آره میدونم. بذارید من بگم، خانمام نمیگه. اول بخاری بود، خب بعد بخاری رفت به جاش یه پدی اومد که میرفت زیر پتو داغ میشد این پده. بعد یه شب اومدم دیدم پد نیست. اون پد کو؟ سرده پایین. مار سرماش بوده و الان اونجا. گفتم بابا منم خود سردمه، من باید چیکار کنم؟ مار سرماشه، من سرمام نی. این تو زمستونشه، تابستون کولر نباید روشن کنیم. مثلا می‌خوایم بیایم اینجا تو راه باید بخاری بگیریم، باید تو گرما بخاری بگیریم که مثلا مار سردش نشه. ما پدرمون در میاد بدبخت میشیم تا اینجا برسیم. چرا مار باید مثلا اینجوری ما چی پس؟ همیشه حالا فکر و ذکرش ایناست. این بله مار چطوری از خانواده دوبرنوی مارای بزاق سمیه و اینو بگم اینا تو باغا زیادن، ولی زمانی شما رو گاز میگیرن که اینا رو با دست بگیرین. اینا بی خود و بی جد هیچ رو گاز نمیگیرن و کسی حمله نمیکنن. فوق العاده مارای بی‌آزاری هستن. بعد این همه مدت که من اینا رو چیز میکردم، امروز برای اولین بار گازم گرفت و هیچ مشکل خاصی هم ایجاد نشده. نهایتش اینه که یه ذره ورم میکنه، ولی مشکل خاصی برای انسان ایجاد نمیشه. بزاقشون برای کشتن موش و تومه‌های خودشونه. مواظب این گونه‌ها باشین، برای کشاورزی ما فوق‌العاده مفید هستن. با تشکر. نمایشگاه سوسمارهای زنده میزان. کرونا که خیلی وحشتناک بود. وحشتناکترین روزهای زندگیم کرونا بود. همه چی تعطیل، گردشگری تعطیل، مغازه‌ها تعطیل، همه چی تعطیل. ولی حیونا غذا می‌خواستن. کلا من همش بیکار بودم. خب تو دامداری‌ها، تو مرغداری‌ها، دنبال تلفات. برای پولی نداشتم برای من غذا تهیه کنم. خیلی شرایط بدی بود. من فقط پول قرض میگرفتم. تمام خانواده‌مو دیگه آسی کرده بود. فوشمش ندیدم دیگه همش داشتم فوش میدیدم. همش داشتم حرفای ناخش میفهمیدم. به هر حال به حرفای تلخی که برای زنا خیلی بده. یه جای گیر میفتی همه چی رو باید بشنوی. سختته باید ردش کنی. بفهمی و به خودت نگیریش. من حتی یه بار یادمه که چون این سری گونه‌های آسیب دیده حیاتی داشتن دست منه. تو یک اتاقیه من گونه‌های آسیب دیده یه جای دیگه همین تو اون خونه هست، یه اتاق جداگونه است. خدا شاهد من از جلوی اون روزی که من رفتم غذا تهیه کنم برای جغدم نتونستم غذا تهیه کنم. خیلی یعنی تمام من با ماشین را میافتادم، یه ماتیز دارم همش از جوش میاره. تو این مرغداری‌ها تو به خدا جایی که هیچ زنی نمیره. امنیت چیز نداری دیگه، ولی میری به خاطری که حیوانت گوش نشه. وار غذا کم گیرم اومد دیگه، غذا اوکی نشد. من جلوی جغدم نمیتونستم از اون قسمت رد شم. بهش گفتم شرمندم، فقط میتونم بگم شرمندم. نتونستم هیچ کاری بکنم. خب حیوان گوش نشه، حیوان غذا میخواد. استانداری میرفتم، فرمانداری میرفتم، گفتم به من وام بده، هیچ پولی به من وام بده، من پس میدم. کرونا تموم میشه من این پولا برمیگردونم. یه کمکی به من کنه. من از همه پول قرض گرفتم، از عموم گرفته بودم. دیگه از شما از هر که فکر کنی من پول گرفته بودم. شاید نباید بگم ولی میگم. حتی یه جایی رفتم پول بگیرم، به من گفت بیا سیغشو. خیلی برام سخت بود. اومدم بیرون گفتم اگه خدایی هست به من کمک میکنه، اگه خدایی هست.
من هیچ کاری نمیکنم که چیز بشه. من دارم کار میکنم، دارم برای حیات وحش کار میکنم، دارم برای حیوانات تو خدمت میکنم و تو خدای حیواناتی باید روزی اینا رو فراهم کنی. من حیوانمو نمیتونم نگاه کنم، من باید خجالتشون بکشم. مثل پدر یا مادری که وارد خونه میشه و نتونسته غذای بچهای اون خونه رو تامین کنه و نمیتونه بهشون نگاه کنه. من شرمسار بودم، من واقعا خجالت میکشیدم. من از حیوانم خجالت میکشیدم. مگه غذایی حتی گربه رو نمیتونستم تامین؟ همه میگن خیلی راحت، میگن خب میفروختی، بفروششون. خیلی من این حرفا رو شنیدم. میگم بابا مثل اینه که بگی شما مثل اینه که بگی بچه‌تو بفروش، میتونی بچه‌تو به خاطر گرسنگی بفروشی، یکی از بچه‌ها به خاطر گرسنگی بفروشی. برای من جا نیافتاده و اینو از من نخوا. خانواده خودم گفتم. یعنی بیشتر وقتا که میرفتم قرمه کردم میمدم بیرون. برو حیوانتو بفروش. واجب نیست که داشته باشی. واجب نیست مثلا شازده داشته باشی. واجب نیست اینا داشته باشی، بفروششون. خب چجوری دل بکنم؟ خب سخته برای من دل کندن. خیلی وقتا خدا به دادم رسید. من یه دوستی دارم، یه بازدید کننده که 2 سال یه بار میاد به مجمع من سر میزنه. یه بار تو اوج کرونا که هیچ گردشگری نبود، اینا خدا این آقا اومد به مجمع من اصلا مونده بودم وسط کرونا این کجا بوده، اصلا چجوری اومد به مجمع من بازدید کرد و یادم نمیره $500 به من داد، 5 تا $100. من نپذیرفتم، گفتم من نیاز به کمک ندارم. من تو اوج بی پولی بودم، تو اوجی بودم که ایوونم غذا نداشتم ولی دوست داشتم گدایی کنم. گفتم اصلا هیچ نیاز به کمک، من اوکی ام، وضع مالی من اوکی، من نیاز به کمک ندارم. و اون پولا چیز که تو نیاز الان به کمک نداری؟ بفهمی خودت چیشی داری میگی؟ نیاز به کمک نداری؟ تو لنگ 1000 تومن پولی، تو نیاز کمک نداری؟ من روی 1 2 یا 2 تا مشت من درمو همیشه باز نگه می‌داشتم. گفتم شاید یکی رد شه از این محل، شاید یکی رد شه بیاد مجمع منو ببینه. یه بازدید کننده اومد مجمع من، دوربین داره، همه چیش اوکیه. ما تو کرونا به شرایط بد خوردیم چون هیچ برنامه‌ریزیش هیچ چیزی نداشتیم، هیچ زمینه‌ای نداشتیم که قرار اینجور اتفاقاتی بیفته. اینقدر بی پولی بخوره، اینقدر بی پول شیم که حتی برای غذا خودمون دچار مشکل شده بودیم. 2 تا بازدید کننده اومدن، بازدید کردم. من رو دونه 1000 تومن پول اینا حساب می‌کردم. رفتم موجودی دستگاه رو گرفتم، دیدم که یکیشون کارت نکشیده، در حالی که اون مشتری کارتش آورده بیرون و کارت نکشیده بود. اون نمیدونسته چقدر این پول برای من حیاتیه. من رو پول حساب کرده بودم برای خرید سبزی حتی. و من نشستم با صدای بلند گریه کردم. کرونای خیلی بدی بود. الان خدا رو شکر میگذرونیم. خوبه. نمیگم عالیه. خوبه. همین که مثلا ماه گذشته 240 تومن غذا و هزینه مجموع بود. فروش ما 170 تومن بود. و چه قبیلی باید حرفای بد بشنوی. شما نمیدونم چه از حیوانات سوء استفاده میکنه، قاچاقچی هستی، قاچاقچی حیات وحش، اینقدر حیوان آزار نمیدونم فلانه، اینقدر به ما فحش میدن که از حیوانات سوء استفاده میکنه، پول در میاره، نمیدونم فلان میکنه. هم یه زندگی منو ببینید. بعد اون قوطی‌های آبونده شد. بعد تو شهر رها می‌کنی، تو کوچه و خیابونا می‌داشت تو می‌ری و همین خیلی راحت. داری با دوستون حرف می‌زنی و طرف می‌شی. بدونی که بفهمی که چه کار اشتباهی داری انجام میدی و چه آسیبی داری به جامعه خودت می‌زنی. شهر کثیف میشه و وقتی توریست‌های داخلی و خارجی میان، می‌بینن چقدر یزد کثیفه. میرن برای دوستاشون تعریف می‌کنن، میگن یزد نرید و یزد کثیفه، آلودگی داره، نرید یزد. تو خیابوناشون پر از زباله و آشغاله. و یک تبلیغی میشه منفی برای ما و دیگه هیچ توریست خارجی نمیاد. اگه ما یاد بگیریم هم آشغال نریزیم، هم آشغالا رو جمع کنیم، نگید به ما ربطی نداره یه شهرداری نوکر ما، این حرفا رو نزنید. این جملاتی که خیلی از خیلی میشنون مثل یه مادر میمونه که تو خونه 5 تا بچه داشته باشه، هی مادر تمیز کنه، هی بچه‌ها بریزن. این خونه هیچ وقت تمیز نخواهد. بیایید یک روز با من زندگی